بگیرید چایی خیرم. بریم آقا بریم دیر شد بریم. اونایی که زدی باید جلو حق میدم. سلام پدر. خیلی هیچی نگو. به خدا تو نبوده اول خوب کاری کردم Bunlar özleri getiriyorlar, şehriye onlardan kabak gidip gidiyorlar. yarın selam. بفر
سینه غیرت بفرمایید. چهار دفعه انتقال، چهار دفعه انتقال، چهار دفعه انتقال، چهار دفعه انتقال. بغل مظلومم. بار کجا بود بابا؟ میبره شد. بخوام دست گره ولی دختره
رستوران جوان سرو غذای ایرانی با کیفیت بفرمایید. رستوران جوان اگه امروز باری زمین مهندسی اسمو کیفی بفرمایید بالای 300 مدل و فرق بفرمایید.
بعد فرشت میخواست چیز بپوشه Yeah, right here.